اگه برنامه‌نویس یا علاقه‌مند به برنامه‌نویسی هستید و دیدن دوره‌های آموزشی 20 ساعته خسته شدین، این ویدیو رو بهتون توصیه می‌کنم. مخصوصا اگه برنامه‌نویس دات نت باشید و کار با ویژوال استودیو رو با بقیه محیط‌های توسعه ترجیح بدید. سلام، مرتضی دلیل هستم و تو این دوره یا ویدیوی کوتاه حدوداً 1 ساعته میخوام یه وبسایت رو از صفر تا مرحله انتشارش کدنویسی کنم. حتما این دوره کامل نیست و این ویدیو به درد کسی نمیخوره که میخواد همه چیز دات نت رو یاد بگیره، اما نقطه شروع خوبی میتونه برای کسایی باشه که علاقه‌مند به برنامه‌نویسی با دات نت و سی شارپ. ما از CSS HTML برای دیزاین سایتمون استفاده میکنیم. اگه این کلیات رو و مفاهیم اولیه رو نمیدونید، بهتون پیشنهاد میکنم روی لینک بالا کلیک کنید. این ویدیو یکی از پربیننده ترین ویدیوهای من بوده و بازخورد خیلی خوبی داشته. به نظرم میتونه به درد بخور باشه برای کسی که هیچی از برنامه نویسی و وبسایت نمیدونه و میخواد تازه شروع کنه. اگه برنامه نویسی سی شارپ رو میخواد یاد بگیرید، این پلیلیست رو بهتون پیشنهاد میکنم که با حدوداً 20 مثال من مقدمات سی شارپ رو توش گفتم. اگر کلا با سی شارپ و دات نت حال نمی کنید، من یه سری ویدیوهای کوتاه حالا کمتر از 1 ساعته دارم که برای راه اندازی یک فریم است. مثلا اگه به پایتون علاقمند هستید، برای جنگو و فلاسک من این ویدیوها رو دارم که میتونید توش کلیک کنید. و یا اگر با نود جی اس حال میکنید، این ویدیو هم هستش که کارتون رو میتونه راه بندازه اگه هیچ چیزی نمیدونید و میخواید یک پروژه نود جی اسی راه اندازی کنید. سعی کردم توی هر بخش به شکل ساده مطالب رو توضیح بدم. ابتدای ویدیو خیلی سریع مطالب رو میگم. برای کسی که آشنایی با دات نت نداره شاید یکم هضمش سخت باشه. به نظرم ویدیو رو چند بار نگاه کنه. اگه دات نت میدونید، سی شارپ میدونید، قبلا وبسایت طراحی کردید، شاید این ویدیو اصلا به درتون نخوره. اینو همین اول میگم که وقتتون رو تلف نکنید. کلا ویدیوهایی که سعی کردم تو کانالم یا تو وبسایتم تهیه کنم که تو کمترین زمان ممکن بیشترین مطلب آموزشی رو منتقل کنم. اگه انگلیسیتون خوبه، پیشنهاد میکنم کتاب ASP.NET Core in Action رو حتما تهیه کنید و مطالعه کنید. بهتون پیشنهاد میکنم که بقیه ویدیوهای کانالم رو ببینید. ازتون درخواست میکنم که اگه خوشتون اومد سابسکرایب کنید، لایک بزنید و کامنت حتما بذارید و ازم بخواید که ویدیوهایی که دوست دارید رو در مورد مطالب مختلف آموزشی تو حوزه برنامه‌نویسی براتون تهیه کنم. خوشحال میشم ایراداتم رو بگید و امیدوارم که این ویدیو به درد بخور براتون باشه. خیلی سریع سراغ اصل مطلب بریم. این چیزی که قراره طراحی کنیم و اون رو کاغذ میکشیم. هدف من ایجاد یه سایت شخصیه که توش مطالبمو بنویسم. چیزی که تو ذهنم اینه، ولی چون ویدیو آموزشیه وقت اون رو با پرداختن به جزئیاتش تلف نمی‌کنیم. توی طراحی HTML و CSS از گرید استفاده می‌کنیم که درکش ساده تره. ما توی صفحه بخش هدر، کانتینر اصلی، سایدبار و فوتر رو داریم. میتونم بگم سایت ما 2 ستونه است و از 3 ردیف تشکیل شده. ردیف اول و آخر یعنی هدر و فوتر هم کل ردیف رو پوشش میدن. چیزی که نهایتاً توی این ویدیو قراره بهش برسیم یه سایت با 2 صفحه هستش. توی صفحه اصلی ما لیستی از پست‌ها رو می‌بینیم که عنوان، تاریخ و محتوا دارن و در کنارش هم یه سایدبار برای استفاده به عنوان درج لینک‌های اضافی هست. بالای صفحه هدرمون قرار داره که عنوان سایت رو داخلش می‌نویسیم و به ترکیب رنگ‌ها هم خیلی اهمیت ندید، چون هدف صرفاً مشخص شدن بخش‌های مختلف سایته. توی صفحه اصلی ما اطلاعات رو از سمت سرور به ویو میاریم تا اطلاعات رو کاربر ببینه، ولی یه صفحه دیگه برای تماس هم داریم که اطلاعات رو از سمت کاربر میگیریم و به سمت سرور میبریم. سعی کردم هر دو بخش رو برای افرادی که هیچ از طراحی سایت نمیدونن به طور کامل توضیح بدم. قبل از هر چیز برای کسایی که تازه میخوان وارد دنیای برنامه‌نویسی دات نت بشن توضیح بدم که ما از یک محیط کدنویسی به نام ویژوال استودیو استفاده میکنیم که بنا به گفته خیلی از برنامه‌نویس‌ها یکی از پایدارترین و هوشمندترین محیط‌های کدنویسی هست. برای نصبش میتونید نسخه آخرش رو از سایت مایکروسافت یا سایت‌های ایرانی دانلود کنید. ما از ویژوال استودیو 2022 استفاده میکنیم چون در حین ضبط ویدیو
ما نسخه پریویوشو داشتیم و نسخه نهاییش منتشر نشده بود، شاید خیلی از امکاناتش اضافه نشده باشه یا اضافه شده و درست کار نکنه، مثل هات ریلود که در ادامه میبینید توی ویدیو که هنوز درست کار نمیکنه، ولی امکانات زیادی در حال اضافه شدن هست. ظاهرش که شکل آیکون ها و فونت هاست که تغییر کرده تو نسخه جدید. نسخه جدید از دات نت 6 استفاده میکنه و پشتیبانی میکنه. تغییر بزرگی که توی ویژوال استودیو جدید وجود داره و شاید مقدمه تغییرات بزرگتر در آینده باشه، اینتلیسنس بهتر و پیشبینی حرکت بعدی برنامه‌نویس است، به طوری که ویژوال استودیو ادامه کد شما رو بهتون پیشنهاد میده و این به خاطر انجینی به نام AI اینتلیکوده که داخل ویژوال استودیو قرار داره. ویژوال استودیو حرکت‌های روزانه شما رو تحلیل و بررسی میکنه و روش کار شما رو حدس میزنه. پشتیبانی از گیت بهتر از قبل شده و بنا به گفته مایکروسافت خیلی قدرتمند شده. بهینه‌سازی کد سرچ یکی دیگه از ویژگی‌های ویژوال استودیو جدید هست. توی ریلیز نوت ویژوال استودیو ویژگی‌های زیادی نوشته شده، از جمله همین هات ریلودی که بهش اشاره کردم یا همون دکمه قرمز آتشینی که کنار دکمه دیباگ تعبیه شده. با این دکمه شما میتونید وقتی که پروژه رو اجرا کردید، حین اجرا کدهاتون رو ویرایش کنید و بدون توقف و اجرای دوباره تغییرات رو توی خروجی ببینید. اما دات نت چیه؟ دات نت یک فریمورکه که برای گستره وسیعی از اپلیکیشن ها قابل استفاده است. یعنی شما به کمک این ساختار و یک زبان برنامه‌نویسی مثل سی شارپ میتونید برای ویندوز، لینوکس، وب، موبایل و حتی اینترنت اشیا کد بنویسید. اگه کنفرانس های مایکروسافت و مقایسه هاش با فریمورک های دیگر رو ببینید، متوجه میشید که به لحاظ پرفورمنس و بهینه‌سازی ها در چند سال اخیر کارهای بزرگی روی دات نت انجام شده. خانواده دات نت طبق آخرین آمار مایکروسافت بالای 5 میلیون برنامه نویس داره. دات نت کور تو 2 سال اخیر پرطرفدارترین فریمورک از نگاه آماری استک اوورفلو بوده. سی شارپ جزو 5 زبان برتر گیتاب هست و اخیراً هم بنچمارک ها نشون میده ASP.NET Core 10 برابر سریعتر از Node.js عمل میکنه. حتی با استفاده از تکنولوژی gRPC سرعت پاسخگویی به ریکوست ها از C++ و گو هم سریعتر شده. اما چیزی که برای من مهمه داکیومنت های قوی مایکروسافت و سولوشن های متنوعی که وجود داره اهمیت داره. مقاله های خوب، نوشته های قابل اتکا و ویدیوهای آموزشی با کیفیت برای راه حل های مختلف اونقدر توی دات نت زیاد هست که درگیری تو حوزه تحقیق و توسعه رو لذت بخش میکنه. دات نت 6 ویژگی‌های مهم و جدیدی داره که به چند تاشون اشاره میکنم. ما به کمک نسخه 10 سی شارپ کدنویسی کمتری رو انجام میدیم. کلید واژه های جدیدی اضافه شده، مثلا رکورد یا گلوبال نیم اسپیس ها که حالا جا داره توی ویدیو جدید بهش پرداخته بشه، به برنامه‌نویس برای نوشتن کد به شکل حالا بگیم سریعتر و خواناتر کمک میکنه. یو آی برای اپ های مولتی پلتفرم مثل حالا بگیم هم موبایل هم دسکتاپ توسط دات نت ماوی که حالا فرصت پرداختن بهش نیست بسیار ساده شده. نکته جالبش اینه که از یک کد واحد برای دیوایس های مختلف استفاده میکنید، یعنی شما با یاد گرفتن یک زبان برنامه‌نویسی و یک یو آی برای هر چیزی میتونید اپلیکیشن بسازید. از ویژگی‌های نسبتاً بالغ شده دیگه استفاده از بلیزور برای وب و دسکتاپ هستش. وب API های مینیمال تو این نسخه اومده که اگه با Node.js یا فلاسک آشنا باشید خیلی ساختار شبیه اوناست و به ساختار کلاس مانند احتیاج نداره و فوق العاده ساده هست و امیدوارم که بتونم در آینده یه ویدیو در این مورد هم درست کنم. بهینه‌سازی توی وین فرم انجام شده، از هات ریلود پشتیبانی میشه. بهینه‌سازی تو پرفورمنس تو حالت ران تایم و بیلد تایم صورت گرفته. همچنین تو نسخه جدید EF Core بهینه‌سازی‌های زیادی انجام شده و به کمک دات نت 6 تا 70% سرعتش اضافه شده. پرفورمنس کوئری ها تا 30% اضافه شده و استفاده از حافظه هم تا 43% کاهش پیدا کرده. نکته اینجاست که با این همه ویژگی‌های مثبت چرا باید تو انتخاب دات نت به عنوان یک چارچوب برنامه‌نویسی و ویژوال استودیو به عنوان بستری برای کدنویسی مردد باشید؟ بعد از نصب و باز کردن ویژوال استودیو با این صفحه روبرو میشیم و گزینه ایجاد یه پروژه رو انتخاب میکنیم. نوع پروژه‌ای که میخوایم رو سرچ میکنیم
با مرور این بخش میتونید با تمپلیت های متنوع ویژوال استودیو هم آشنا بشید. توی بخش سرچ بخشی از نام تمپلیت پروژه‌ای که میخوایم رو مینویسیم. گزینه‌های ریزور پیج، MVC و وب API معروف‌ترین و پرکاربردترین تمپلیت ها هستند. از ریزور پیج ها برای کارهای سریع استفاده میشه و خیلی شبیه وب فرم در نسخه‌های قبلی دات نت و پیچیدگی‌های MVC هم نداره. میشه گفت حالت بایندینگ دو طرفه توی این مدل باعث میشه کار برنامه‌نویس راحت‌تر باشه و امیدوارم توی ویدیوی آموزشی جدا در موردش صحبت کنم. چیزی که قرار هست باش کار کنیم MVC که ساختارش خیلی شبیه به حالت سوم یعنی وب API. توی MVC می‌بینیم که مدل و کنترل و ویو سه بخش اصلی ما هستن. انتخابش می‌کنه و توی بخش بعدی اسم و آدرس برای پروژه‌مون تعیین می‌کنیم. نسخه 6 دات نت رو تو این بخش انتخاب میکنیم و میتونیم گزینه داکر یا استفاده از HTTPS رو فعال کنیم که فعلا با اینا کاری نداریم ولی بعدا هم میشه این تغییرات روی پروژه اعمال کرد. تو انتهای همین ویدیو هم کار با داکر رو میبینیم و یاد میگیریم چطور باید پروژه‌مون رو به تعبیری داکرایز کنیم. منتظر میمونیم که تمپلیتمون توسط ویژوال استودیو ساخته بشه. در پنجره سولوشن اکسپلورر میبینیم که ساختار پروژه به چه شکل هست و مجموعه از فایل ها و فولدرها اینجا قرار داره. تو بخش دیپندنسیز مجموعه وابستگی‌های پروژه وجود داره مثل کتابخونه‌ها و رفرنس‌هایی که پروژه ما ازش استفاده میکنه. در نهایت هم فولدر مدل و کنترل و ویو رو دیدیم. فایل CS پراج رو داریم میبینیم که با دو بار کلیک روی پروژه باز میشه. توش ورژن دات نتی که استفاده میکنیم به همراه کتابخونه‌ای که پروژه ما بهش وابسته هست نوشته میشه. فایل program.cs رو میبینید که پروگرام CS معروف C# هست، نقطه شروع پروژه‌مونه. مسئول اجرای فایل استارتاپه که در ادامه می‌بینیم. نمونه از وب هاست هم میسازه که مربوط به هاست کردن وب اپلیکیشن ماست. توش میتونیم کارهای مقدماتی پروژه مثل لاگ کردن یا محدود کردن مثلا اندازه بادی ریکوست رو اینجا انجام بدیم که بحث جدایی رو میطلبه. فایل استارتاپ رو می‌بینیم که تو چه چیزایی وجود داره، تنظیم سرویسایی که استفاده می‌کنیم، همچنین پایپلاین درخواستات تو این فایل انجام میشه. به کمک فیلد کانفیگوریشن میتونیم به تنظیمات استاتیک بیرونی دستی داشته باشیم که در ادامه بهش اشاره میکنیم. دو متد کانفیگور و کانفیگور سرویس تو این فایل هستش که قابلیت کنترل پروژه رو میده، مثل تنظیمات روتینگ یا قابلیت اتنتیکیشن و اتوریزیشن فایل استاتیک تو این بخش انجام میشه. من خیلی سریع این موضوعات رو میگم چون قرار نیست تمرکز این ویدیو روی این موضوعات باشه. در مورد آی کانفیگوریشن توضیح بدم که دسترسی رو به اپ ستینگ فراهم میکنه. اونجا مقادیری به شکل کی ولیو وجود داره که از طرف ما از قبل تعیین میشه، مثل آدرس دیتابیس، آدرس سرویس های خارجی یا بعضی اوقات هم پسوردامون رو اونجا قرار میدیم. تنظیمات مربوط به لاگ کردن و انواعش رو اونجا قرار میدیم تا ازش بتونیم داخل پروژه استفاده کنیم. اینم نمونه ای از اپ ستینگ. قبل از اینکه در مورد کنترلر رو بیشتر بدونیم بهتره چرخه حیاتی ریکوست و ریسپانس دات نتی رو بررسی کنیم. یه پروژه یا اپلیکیشن دات نت میتونه برای مرورگر، موبایل یا یه سرور خدمات رسان باشه. به این معنی که هر کدوم از اینها میتونن یک کلاینت برای اپلیکیشن ما باشن. این موضوع تو سمت چپ تصویر می‌بینید. مثلا فرض کنید وبسایتمون میخواد ثبت نام انجام بده. کاربر نام کاربری رمز رو انتخاب میکنه. مرحله بعد ارسال اون به اپلیکیشنمون هست که ما باید صحت اون رو بررسی کنیم و ثبت اون رو توی دیتابیس انجام بدیم. بخش مرکزی رو که همونطور که می‌بینید با ASP Core فریمورک شروع میشه که ریکوست واردش میشه به یکی از روش‌های ریزور پیج یا وب API اپلیکیشن. ما اون رو بررسی می‌کنیم. ما چون داریم در مورد MVC صحبت می‌کنیم، پروژه ما اگر MVC باشه ورودیش همین ریزور پیج در نظر می‌گیریم و مثلا صفحه ثبت نام باهاش طراحی می‌کنیم. ریزور پیج ترکیبی از دستورات C# و HTML هستش که توسط موتور ریزور به HTML در نهایت تبدیل میشه که در ادامه ویدیو بهش میپردازیم. حالا این توضیحاتی که دادیم میشه بخش پرزنتیشن ما. تو بخش بعد لایه بیزنس یا همون لایه قواعد و قوانین و اصل کدای ما قرار داره. اینجاست که ما بررسی رو انجام میدیم و مثلا اجازه ثبت نام کاربر رو میدیم یا جلوش رو میگیریم و یه پیغام خطا بهش نشون میدیم. البته تو اکثر موارد این بخش تنهایی کار خاصی انجام نمیده. در مثلا تو همین ثبت نام این بخش میتونه دستور صدور ایمیل یا تایید ثبت نام و ارسالش رو انجام بده، ولی ثبت اطلاعات کاربر تو دیتابیس به تنهایی توسط این بخش انجام نمیشه. لایه بیزنس باید با همکاری لایه دیتا اکسس از دیتابیس برای ذخیره اطلاعات استفاده کنه و یا اطلاعات رو به یه سرویس خارجی یا کش سروری که رویش اپلیکیشن ما هست ارسال کنه. این فضاها رو تو حالا سمت راست تصویر میتونید ببینید.
اما خود MVC چی است؟ به این تصویر نگاه کنید. درخواست از بالا تو عکس وارد میشه، توسط تنظیمات روتینگ تبدیل به چیز قابل فهمی برای کد میشه. طبیعتا کدها میتونن آبجکت ها یا مدل ها و متد و کلاس ها رو بفهمن. پس درخواست به یک مدل یا آبجکت یا یک متد تبدیل میشه و از اینجا به بعد کار برای چرخه ما ساده میشه. اگه با مثال جلو بریم، مثلا درخواست ثبت نام یک آدرس به نام رجیستر داره که بهش روتینگ میگیم. تو این درخواست یه بدنه شامل ایمیل و پسورد و شماره تماس و کد ملی و چیزهای دیگه هست. این بدنه تبدیل به مدل یا آبجکت میشه که بهش مدل بایندینگ میگیم. آدرس رجیستر هم تبدیل به متد رجیستر میشه و که متدهای روتینگ ازش استفاده میکنن. توی کلاسی به نام کنترلر اینا همه وجود دارن که این متدها هم حالا اصطلاحاً تو MVC بهش اکشن میگیم. سوال اینجاست که اکشن یا متد ما با این مدل یا آبجکت چیکار باید بکنه؟ اکشن ما متدهای دیگر رو برای کار با این ورودی صدا میزنه، مثلا سرویس مربوط به اعتبار سنجی کد ملی یا سرویس ارسال ایمیل. اکشن متد ما میتونه فرمان ثبت اطلاعات تو دیتابیس صادر کنه. طبیعتا باید دیتابیس ما از مدلی مرتبط با این ساختار ورودی تبعیت کنه تا بتونه دیتاها رو ذخیره کنه. این تبعیت از مدل محدود به دیتابیس نیست. سرویس ها هم باید هر کدوم با مدل مرتبط با خودشون کار کنن. پس حوزه کاری مدل بخش گسترده از اپلیکیشن ما رو شامل میشه. اکشن ما پس از تعامل با بخش اپلیکیشن مدل به یک مدل خروجی میرسه. این آبجکت خروجی بهش حالا ویو مدل میگن و باید به کمک موتور ریزور در قالب HTML به کاربر نمایش داده بشه. این بخش ویو نام داره. مثلا پیام ثبت نام که با موفقیت انجام شده میتونه تو دل یه آبجکت قرار بگیره به عنوان ویو مدل نمایش داده بشه. اگه با اصطلاحاتی مثل اکشن، کنترلر، ویو مدل، ریزور و سرویس آشنا نیستید نگران نباشید. تا پایان این ویدیو حداقل این مفاهیم رو یاد میگیریم. فعلا فقط به خاطرتون بسپرید که MVC مخفف مدل ویو و کنترلر است که سه بخش اصلی یه پروژه MVC.NET رو تشکیل میدن. خب ادامه بخش آشنایی با پروژه رو ببینیم. این یک کنترلر هست و متدهای داخلش اکشن نام داره. کنترلرها از کلاس پایه کنترلر اسپری میکنن. به همین دلیل میدلور روتینگ میتونه راحت اینا رو پیدا کنه و آدرس یا همون ریکوست رو به کنترلر اکشن مپ کنه. این هم فولدر مدلامون هست که بعداً بیشتر باهاش آشنا میشیم و فولدر ویو ها که ساختار HTML مربوط به نمایش سایت تو این بخش تعیین میشه. فایل لیوت هم جایی هستش که نتایج هر اکشن به شکل یک ویو جدا تو دلش قرار میگیره. توی مثال بیشتر با این بخش آشنا میشیم. حالا قراره که یه بار پروژه رو دیباگ کنیم که خروجیمون رو ببینیم. یه منوی دوتایی شامل هوم و پرایوسی داریم که هر کدوم آدرس روتینگ خودشون رو دارن و با کلیک روی هر کدوم درخواست ابتدا توسط میدلور روتینگ به اکشن مربوطه ارسال و ویو مرتبط با اون اکشن نمایش داده میشه. ظاهرا با چیز پیچیده‌ای توی تمپلیت اصلی .NET برای MVC روبرو نیستیم. اون اکشن هایی که صحبتشون کردیم اینجا دیده میشن. اکشن ایندکس که صفحه اصلی یا هوم رو نمایندگی میکنه و اکشن پرایوسی که صفحه دوم سایتمون رو نمایش میده. قبلا گفتیم که اکشن های داخل کنترلر به نوعی نماینده صفحات هستن. این خط تعریف پیشفرض روتینگ است. آدرس ورودی رو به کنترلر و اکشن همنامش مپ میکنه. کلمه هوم و کلمه ایندکس به ترتیب کنترلر و اکشن پیش‌فرض هستن. یعنی اگه شما فقط آدرس سایت رو بدون اسم کنترلر و اکشن بنویسید، دات نت به طور خودکار کاربر رو به کنترلر هوم و اکشن ایندکس هدایت میکنه و ویو مرتبط با این اکشن نمایش میده. کلا بحث روتینگ بحث بزرگ و گسترده‌ایه و فرصت پرداختن بهش توی این ویدیو نیستش. توی این پروژه هم از روتینگ دیفالتی که دارید میبینید استفاده میکنیم. چند تا آدرس نمونه هم ببینید. اولی به کنترلر هوم و اکشن پرایوسی میره، دومی به کنترلر اکانت و اکشن رجیستر میره و سومی به کنترلر اکانت و اکشن لاگین. اکشن ها هم وظیفه‌شون نمایش ویو مرتبط با اون درخواست است. آیدی انتهای تعریف هم به خاطر علامت سوال قراردادی که کنارش هستش اختیاریه. یعنی اکشن ها میتونن یه ورودی پارامتری هم داشته باشن. به اکشن ایندکس نگاه کنید. خروجیش متد ویو هست. خروجی متد ویو به یک فایل CSS/HTML اشاره میکنه که این فایل اصطلاحاً ویو نام داره و برای نمایش توی دل لیوت میشینه. این فایل لیوت هستش که
پسوند اینم CSS_HTML و دل لیوت همین متد رندر بادی هستش که دارید میبینید. فایل های CSS_HTML شبیه HTML با این تفاوت که توش کدای C# هم میتونیم بنویسیم. این فایل در سمت سرور توسط ریزور انجین پردازش میشه و به شکل HTML برای کاربر تو مرورگر نمایش داده میشه. متد رندر بادی پشت صحنه ویو مرتبط با اکشن رو تو دل لیوت قرار میده. همونطور که می‌بینید تو فایل لیوت المان‌های HTML به همراه تگ‌های اسکریپت و استایل ها قابل استفاده هستن. فایل‌های مرتبط با این خطوط هم تو فولدری که دارید می‌بینید قرار می‌گیره. این فولدر در نهایت هنگام پابلیش توی خروجیمون به شکل استاتیک قرار می‌گیره. ویو متناظر با اکشن ایندکس رو هم می‌بینیم. تو این ویو محتوایی وجود داره که طبق اون چیزی که گفتیم قراره در بخشی که رندر بادی وجود داره ظاهر بشه. حالا میخوایم پروژه رو اجرا کنیم و ببینیم واقعا جای رندر بادی چی نشسته و اون کلاس PBS هم نشون میکنیم که تو ویو خروجی توی کروم ببینیم. خب از اینسپکت استفاده میکنیم. کلاس ولکام، حالا متن ولکام رو داریم پیدا میکنیم و میبینیم که PBS هم بالا سرش قرار داره. همه چیز سر همون جایی هستش که قرار بود باشه، یعنی کلاس PBS اول هستش و داخلش رندر بادی هستش که اون ویو ایندکس رو داره نمایش میده. بالای بخش رندر بادی هم 2 لینک برای جابجایی بین صفحه ها وجود داره که اینا رو هم میتونیم توی لیوت ببینیم. این لینک ها انکور تگ هستن، یعنی تو فایل CSS_HTML جور دیگه ای تعریف شدن ولی نهایتا به همین تگ های A تبدیل میشن. تگ های جدیدی به نام تگ هلپر وجود دارن که تو ریزور برای ریزور معنی دار هست و ریزور انجین اینا رو تبدیل میکنه. این یعنی وقتی کلیک میکنیم به کدوم اکشن و کنترلر هدایت بشیم. اگه به اکشن رو دقت کنید نهایتا یه ریترن ویو دارن که به فایل CSS_HTML متناظر تو فولدر ویو و همنام اکشن اشاره میکنه. اینها همه قرارداد MVC هستن و برای شرایط خاصی میتونیم اینا رو تغییر بدیم و مثلا به ویو هایی که اسمشون متفاوت هست اشاره کنیم. خب یکم پروژه خلوت میکنیم و از لیوت فایل های دیگه چیزایی که نمیخوایم رو پاک میکنیم تا بتونیم اون ساختار اولیه‌ای که شبیه یه وبسایت شخصی یا وبلاگ شخصی بود رو از صفر طراحی کنیم. به خاطر سرعت ویدیو هم تا اینجا عذرخواهی میکنم که مطالبی که آماده کردم حجمش خیلی زیاد است و نمیخواستم بیشتر از حدوداً 1 ساعت وقت شما رو بگیره. خب پروژه رو اجرا میکنیم. تو کروم میبینیم که صفحه تقریبا خالی شده. اینسپکت هم همینو بهمون میگه. بر اساس طرح اولیه صفحه رو به کمک گریدهای CSS طراحی میکنیم. چون تمرکز ما روی بخش MVC هست خیلی به جزئیات طراحی یا مثلا توضیحات در مورد گرید و CSS نمیپردازیم. خب من CSS پیش‌ورز خودشو پاک میکنم و یه ارتفاع مشخص میکنیم برای بادی که یه محدودیتی بذاریم که صفحمون بلندیش ثابت باشه. بعد قبل از اینکه تعریف CSS رو بکنیم باید حالا CSS دیگر تعریف کنیم، بعد المانا رو توی صفحه مشخص کنیم. مثلا هدر، المان نو یا فوتر و بدن اصلی و کانتینر رو مشخص کنیم. یه سری حالا کلاسایی که وجود دارن پاک میکنیم و المان‌های تگ‌های خودمون حالا بهتره بگیم اضافه میکنیم. ما الان هدر، یه دیو کانتینر و فوتر رو توی صفحه داریم. چون بادی کانتینر اصلی صفحمون هستش، اونو حالت گرید قرار میدیم و تعریف میکنیم که گرید ما چند ستون و چند سطر داره. حالا به عنوان مثال 3 ستونه تعریف میکنیم که ستون اول و آخر مقدارشون ثابته و ستون وسط هم اتو میذاریم که بر اساس باقی موندهش بتونه اونو درست کنه. ردیف هاش هم تعیین میکنیم که 3 ردیف داریم و 2 ردیف اول آخر محدود به کانتنت داخلشون هست و ردیف وسط هم به صورت خودکار ساخته بشه. خب هدر و فوتر هم اینجا تعیین میکنیم که به چه شکل هستن و قرار هستش کل ردیف رو پوشش بدن. 1 تا 4 که تو استارت این میبینی یعنی از
جدا کننده 1 تا جدا کننده 4 توی صفحه که جدا کننده ها بین هر ستون قرار دارن. این قرار هستش که اینها مرج بشن و یک ردیف رو کامل پوشش بدن. رنگ زرد هم انتخاب میکنیم که مشخص تر باشه کاری که داریم انجام میدیم. خب المان سایدبار هم به شکل نو در آوردیم. الان سایدبار و هدر و فوتر و کانتینر رو داریم. خب مشکلی که پیش اومد الان که ما 3 ستونه طراحی کردیم، اینو تبدیلش میکنیم به همون 2 ستونی که داشتیم. هدر و فوتر رو به جای اینکه حالا گستردگیش 1 تا 4 باشه، چون 2 ستون میشه 1 تا 3 میکنیم. تعداد کالم ها هم به این شکل میبینی آتو و 10 میذاریم و پروژه رو یک بار دیگه اجرا میکنیم. خب تقریبا حالا به حالت شلخته همون چیزی شدش که انتظارشو داشتیم و میریم به ادامه کدنویسیمون بپردازیم. خب میخوایم کمی دقیق‌تر ارتباط بین ویو و لیوت رو ببینیم. به عنوان حالا نمونه چند خط المان جدید به لیوت اضافه میکنیم تا ببینیم که کجا و چطور این خطوط و تگ ها نمایش داده میشن. یک کلاس پست آیتم هم تعریف میکنیم که الان توی CSS هم اینو تعریفش میکنیم. خب ازش کپی میگیریم، اینو 4 تاش میکنیم و پست آیتم هم کلاس جوری توی CSS تعریف میکنیم که توی نمایش واضح باشه برام. مثلا بوردر اطرافش میذاریم. خب نتیجه کار رو میبینیم. 4 تا کادر میبینیم که داخل هر کدوم عبارت پست نامبر با شماره های مختلف نوشته شده. حالا این خطوط اضافه رو پاک میکنیم، میبریم داخل ایندکس قرار میدیم، چون هدف ما همین بود که ببینیم که ثابت کنیم که کاری که الان کردیم رو به کمک ویو ها میتونیم انجام بدیم و ویو ها داخل رندر بادی میشینن. پروژه رو اگه اجرا کنیم انتظار داریم که همون تصویر قبل رو توی خروجی ببینیم. اما این ویو دیتا تو بالای صفحه ایندکس ما چی هست؟ ویو دیتا کالکشن هم کننده داده است، به شکل کی ولیو کار میکنه. یعنی مقدار به عنوان کلید میگیره و اونو به یه مقدار دیگه به عنوان ولیو نسبت میده. تو اینجا کلید تایتل هست که داخلش ولیوی هوم پیج قرار داره. تو لیوت برای نمایش تایتل از این استفاده میشه، یعنی متن هوم پیج به تب کروم منتقل میشه. خب اینجا میبینی هوم پیجمون داخل ویو دیتا ریخته شده. حالا همین کار ما توی اکشنمون انجام میدیم، یعنی من یه متن دیگه ای حالا به جای اون هوم پیج میذارم و اونو داخل کالکشن ویو دیتا با کلید تایتل میریزم. حالا میخوام به همین ویو دیتا توی ویوم دسترسی داشته باشم. خب اینجا میبینید ویو دیتا تایتل بوده، میخوام اینو کامنتش کنم و اصلا فرض میکنیم که قرار نیستش تو ویو خودمون ویو دیتا رو استفاده کنیم، مستقیم به لیوت میخوام به اینو منتقل کنم. خب الان همونطور که میبینید تو تایتلمون تایتل فرام اکشن نوشته شده که از اکشن ما یه متن رو یا یک دیتایی رو منتقل کردیم به لیوتمون بدون اینکه خود ویوی اکشنمون اینجا دخالتی کرده باشه. یا میتونیم یک کلید دیگه تعریف کنیم و این کلید دیگه رو که میشه حالا حامل دیتا هست رو توی ویو خودمون استفاده کنیم و اونو به ویو دیتایی که کلیدش تایتل هست نسبت بدیم. یعنی ولیویی که تو اکشن تعریف کردیم و ابتدا توی ویو دیتایی که توی ویو هست میریزیم و از اون ویو دیتایی که توی ویو هست تو لیوتمون اینجا استفاده میکنیم و نتیجه کار طبیعتا باید مثل قبل باشه. بس به کمک ویو دیتا ما تونستیم اطلاعات رو از سمت اکشن به داخل ویو ها منتقل کنیم. خب حالا قصد داریم در ادامه کمی بیشتر با دستورات ریزور آشنا بشیم و ببینیم اصلا ریزور انجین چطور داره کار میکنه. خب این ویو که دارید میبینید متدی هستش که تو انتهای اکشن کارش تبدیل CSS HTML
به خروجی HTML هستش که مرورگر ازش استفاده کنه. ما کاری نداریم خود ویو داره چطور کار میکنه، اما باید قواعد نوشتن یک فایل CSS/HTML رو بدونیم. هدفمون اینه که المان هایی که تو فایل ویو تکرار کردیم و حالا 4 تا شماره بود رو با کد C# بازنویسی کنیم، ببینیم نتیجه نهایی یکسان هست یا نه. خب طبیعتا باید از حلقه استفاده کنیم. ما همینطور مثل HTML نمیتونیم دستورات C# رو داخل CSS/HTML بنویسیم، چون نمیتونه اینها رو از تگ های HTML تشخیص بده و به صورت تکست اینا رو فرض میکنه. از علامت استفاده میکنیم که یعنی ادامه متن من دستور C# است. 2 مدل رو الان تو خود همین صفحه میبینید. بالای صفحه تو خط 1 که با یک اسکوپ تعیین شده، یعنی داخلش میشه دستور C# نوشت، و که توی خط 5 هست و بلافاصله بعدش دستور C# و دیگه اسکوپی براش تعریف نشده. خب برای اینکه بتونیم به آیه هایی که تو فور وجود داره دسترسی داشته باشیم، هم باید از داخل اسکوپ فور استفاده کنیم. به سادگی هم میتونیم متغیر تعریف کنیم و هر کاری تو C# میکنیم فانکشن مثلا تعریف کنیم و اینجا انجام بدیم. میتونیم حالا از این آرایه استفاده هم بکنیم و به جای فور مثلا از فوریچ استفاده کنیم و بگیم این آرایه رو پیمایش کنه و تگ حالا بگیم المان دیو ما رو تکرار کنه. نتیجه کار طبیعتا باید مشابه همون کار قبلیمون باشه. خب میبینیم که اتفاق خاصی نیفتاد و همون 4 تا آیتم درست شد. با وایل هم میتونیم این کار رو انجام بدیم. یک محدودیت برش تعیین میکنیم و میگیم که آی پلاس پلاس کنه هر بار و تو هر ایتریتی یک واحد به آی اضافه کنه. خب آی رو تعریف نکردیم، تو همون اسکوپ بالا میتونیم تعریف کنیم و مقدار 0 رو بهش بدیم. خب منتظر مونیم تا پروژه اجرا شه. همونطور می‌بینید 4 بار این تکرار شد و ایندکس 0 1 2 3 هم در انتهای متنمون داریم می‌بینیم. خب ما به کمک ویو دیتا تا الان یاد گرفتیم که داده رو چطور ببریم از سمت اکشن به ویو. یکی از پرکاربردترین روش‌ها استفاده از آبجکت یا مدل برای انتقال داده هستش که به جای اینکه حالا توی موارد خاصی میشه از ویو دیتا استفاده کرد، ولی تو موارد بزرگتر که حالا داریم میبینیم مثلا یک لیستی رو میخوایم نمایش بدیم، بهتره که از مدل ها استفاده کنیم. ابتدا یک استراکچر برای اون مدلی که قرار هست به سمت ویو بره تعریف میکنیم که استراکچرها و ساختارها یا قالب‌ها توی زبان‌های برنامه‌نویسی شیگرا با کلاس تعریف میشن. ما میخوایم هر کدوم از اون کادرهایی که حالا 4 تا بود و به یه پست تبدیل کنیم. پست هم حاوی آیدی، تایتل، کانتنت و مثلا تاریخ هست. فعلا یک کلاس به نام پست میسازیم و یک آبجکت از روی این کلاس درست میکنیم تا این آبجکت رو از سمت اکشن به سمت ویو ارسال کنیم. خب خیلی معمولی تو C# همونطوری که کلاس میسازیم همونطور که آبجکت میسازیم یک آبجکت یا نمونه از کلاس اون میسازیم و پراپرتی هاش رو با مقادیر دلخواه پر میکنیم. خب بعد از اینکه آبجکت رو ساختیم، اون رو به عنوان یک پارامتر به ورودی متد ویو ارسال میکنیم. متد ویو اووررایدهای مختلف داره. اینجا میتونه یک آبجکت رو بگیره و این آبجکت رو به همون شکل به ویومون ارسال کنه. به کمک ات مدل
در ابتدای فایل CSS.html که بهش حالا دیرکتیو میگن، میتونیم مدلی که این ویو داره باش کار میکنن رو معرفی کنیم و به کمک اد مدل با ام بزرگ میتونیم اون آبجکت رو بهش دسترسی داشته باشیم. مثلا اینجا تایتل رو میبینید که پراپرتی تایتل رو بهش دسترسی پیدا کردیم با اجرای پروژه و نمایش دادیم. دقت کنید با اجرای پروژه آدرسمون چون اکشن و کنترلر نره به صورت دیفالت اکشن کنترلر هوم و اکشن ایندکس رو اجرا میکنه. به همین دلیل این ریزوری که داریم طراحی میکنیم، صفحه‌ای که طراحی میکنیم index.cshtml با زدن F5 به سرعت بالا میاد. خب ما به جای اینکه حالا یه آبجکت تکی ارسال کنیم به ریزور پیجمون، از لیست استفاده میکنیم، روش فوریچ میزنیم و میخوایم این لیستی از پست ها رو نمایش بدیم. طبیعتا لازم هستش که تو سمت اکشن هم اون آبجکت تکی که به سمت ویو میفرستیم تبدیل به لیستی از آبجکت ها کنیم. خب پروژه رو اجرا کردیم، نتیجه کارمون ببینیم. خب چون لیستمون حاوی یک آبجکت هست، همون یک آبجکت رو مثل قبل نشون میده. لیستمون یه کپی از آبجکت اول میگیریم و یه آبجکت دیگه به لیستمون اضافه میکنیم، اسمش سکند پست میذاریم و دوباره پروژه رو اجرا میکنیم تا ببینیم آیا دو تا آیتم شده یا نه. خب نتیجه کار همونی است که پیش بینی میکردیم. میخوایم یک کلاس خارج از کنترلر بسازیم با عنوان ریپوزیتوری یا سرویس ازش استفاده کنیم. اینکه ریپوزیتوری یا سرویس چی هست تو این فرصت کوتاه نمیشه توضیح داد، فقط بدون قراره یه ساختار ساده و مبتدیانه برای خلوت‌تر کردن این اکشنمون ایجاد کنیم. خب خیلی ساده است، یه فولدر سرویس درست میکنیم، داخلش یک کلاس درست میکنیم که ازش میخوایم به عنوان یه سرویس استفاده کنیم. توی حالا ذهنتون تصور کنید این سرویس قراره متدایی داشته باشه که از دیتابیس یا حافظه اطلاعات رو بیرون بکشه تا بقیه ازش استفاده کنن. مثلا متد get all رو اینجا میبینید که قراره کل پست ها رو پاس بده به جایی که اونو صدا میزنه. خب ما لیست پست ها رو هم حالا به شکل متغیر سطح کلاسی اینجا اضافه میکنیم. حالا چون یه سمپل هستش خیلی روی نحوه نوشتن کدمون حساسیت نداریم. اینجا هم ریترن میکنیم مقدارش رو تا از پست سرویس توی هوم کنترلر و اکشن ایندکس استفاده کنیم. برای استفاده از سرویس آبجکتش رو ساختیم، اما بدونید روش استفاده از سرویس توی معماری مدرن و چند لایه این شکلی نیست. قرار نیست ما توی هر بخشی سرک بکشیم و ازش رو مستقیم استفاده کنیم. هر بخش باید اینترفیسی در اختیارمون بذاره تا از متداش استفاده کنیم. اینجوری تغییر و تحولات کمترین آسیب رو به بخش‌های غیر مرتبط میرسونه. بحث اینترفیس ها و دیپندنسی اینجکشن هم توی فرصت این ویدیو نمی گنجه که در موردش حرف بزنیم. خب نتیجه همونی هست که انتظار داشتیم. بهتر بقیه پراپرتی ها هم توی ویو بیاریم که کمی کارمون کامل تر بشه.
خب یاد گرفتیم که چطور دیتا از سمت اکشن به ویو منتقل میشه و این موضوع برای نمایش اون چیزی که کلاینت نیاز داره مهم است. اما عکسش چطوره؟ یعنی چطور باید از کاربر اطلاعات بگیریم؟ فرم ثبت نام، فرم لاگین، فرم تماس با ما و فرم‌های مختلف چجوری کار میکنن. برای اینکه یه فرم تماس با ما بسازیم اول باید صفحه مربوط به این کار رو درست کنیم. در MVC باید روت اون رو مشخص کنیم، یعنی بگیم چه کنترلر و چه اکشن قرار هست چه صفحه‌ای رو نمایش بده. یه کپی از ایندکس میگیریم به نام کانتکت و براش یک ویو تهیه میکنیم که دقیقاً توی فولدر ویو، توی فولدر هوم، چون تو کنترلر هوم هستیم، یه ویو به نام کانتکت درست میکنیم. حالا همون پرایوسی که از قبل بود رو رینیم میکنیم به کانتکت و محتویاتی هم که داره پاک میکنیم. یه متنی هم حالا توش مینویسیم که بعد از اجرای پروژه مطمئن بشیم که روتمون با این ویو داره درست کار میکنه. خب اینجا داریم میبینیم که روتمون قرار هست با همین روش هوم و کانتکت رو توی حالا بگیم آدرس بار کروم وارد کنیم و به این صفحه که ویوی که طراحی کردیم و فعلا فقط یه متن ساده توش هست هدایت بشیم. خب بعد اجرای پروژه تو آدرس بار ابتدا اسم کنترلر رو باید نوشته بشه و بعد اسم اکشن یعنی هوم و کانتکت. خب می‌بینیم که همون صفحه‌ای که طراحی کردیم رو داره به همون نشون میده و چیز خاصی هم توش نیست. خب حالا بخوایم بریم و یه فرم تماس بسازیم. برای ساختن فرم از تگ هلپر که تگ‌های مخصوص ریزور هست استفاده می‌کنیم. تگ هلپر رو به شکل اتریبیوت توی المان‌ها استفاده میشن. الان مثلا همین ASP اکشن یه تگ هلپر هستش که باهاش مشخص می‌کنیم که این فرم با چه اکشنی قرار هست کار کنه. یعنی وقتی که ما دکمه سابمیت فرم رو فشار دادیم کدوم اکشن صدا زده بشه. هر المان از فرم باید یه نام و حالا بگیم یه لیبل و یه ورودی داشته باشه. اینجا هم از تگ هلپر ASP4 استفاده میکنیم که میخوایم بگیم این لیبل یا این نام از کجا میاد، متنش از کجا قرار هستش پر بشه. برای فرم ها هم به ما باید به ازای هر فرمی که داریم یک کلاس درست کنیم. مثلا یک کلاس کانتکت درست میکنیم که ساختار اون فرم توی این کلاس تعریف میشه. یعنی ورودی هایی که فرم ما میگیره در حقیقت مقادیرشون تو پراپرتی های آبجکتی که از این کلاس ساخته میشه قرار داده میشه. خب کلاس کانتکت رو میسازیم. یه دونه حالا تفاوتی که حالا با پست داره اینه که یه دونه ایمیل هم داره که کسی که فرم کانتکت رو پر میکنه ایمیلش هم داشته باشیم. خب ASP4 میتونه الان به ایمیل یا تایتل اون آبجکتی که از کانتکت ساخته میشه اشاره کنه. مثل ریزور پیجی که مربوط به ایندکس بود و نمایش اطلاعات بود، اینجا هم بالای صفحه تو خط 1 با کلید واژه ات مدل تعریف میکنیم که کلاس کانتکت نماینده مدلی این صفحه هستش و فرم ما داره از این کلاس استفاده میکنه. خب بعد به ازای هر کدوم از پراپرتی که اینجا وجود داره یه اینپوت بسازیم. حالا ما با یه دونه فقط ایمیل فعلا کار میکنیم. از اتریبیوت دیسپلی استفاده میکنیم. بالای هر کدوم از پراپرتی ها اتریبیوت دیسپلی قرار بدیم، اون پراپرتی رو بهمون اون متنی رو که تو دیسپلی تعریف کردیم رو به عنوان لیبل اون پراپرتی برامون نشون میده. این کار برای همه پراپرتی انجام میدیم تا فرم بتونه نام هر ورودی رو از اتریبیوت دیسپلی بگیره و کنار ورودی نمایش بده. خب برای صفحه جی تو وقت همین دوتا پراپرتی رو براشون دیسپلی میذاریم.
خب از تگ اینپوت استفاده میکنیم، با همون ASP4 مشخص میکنیم که اینپوت ما متصل به کدوم پراپرتی میشه و محتواش به کدوم پراپرتی ریخته میشه. و میتونیم هم از یک تگ اسپن برای نمایش خطا استفاده کنیم. مثلا ایمیلمون رو اگه درست وارد نکردیم چه پیغام خطایی نمایش بده. از تگ هلپر ASP Validation 4 استفاده میکنیم که یعنی بیا بر اساس ولیدیشن پراپرتی ایمیل خطا رو نمایش بده. یکی از ولیدیشن ها ایمیل آدرس هستش که به شکل اتریبیوت اون رو منتقل میکنیم بالا سر ایمیل، که یعنی اگر ایمیلمون اگر پراپرتی ایمیلمون فرمت ایمیل آدرس نداشت یه خطا نشون بده و فرم ولید نباشه و تو این بخش تو این اسپن اون خطا رو نشون میده. خب در نهایت هم یه دکمه حالا فعلا تعریف میکنیم و بقیه پراپرتی ها رو معرفی نمیکنیم تا ساختار فرممون رو یک بار با اجرای پروژه ببینیم. تایپ دکمه سابمیت هستش، مقداری که نشون میده حالا رجیستر تعریف میکنیم. به محض کلیک روی این دکمه قرار هست اطلاعات فرم ما به سمت بک‌اند ارسال بشه. خب حالا پروژه رو اجرا میکنیم قبل اینکه ادامه پیاده سازی رو انجام بدیم. خب به کمک روتینگ به هوم و کانتکت میریم. همونطور که میبینید یه متن به نام ایمیل آدرس، یه ورودی و یه دکمه ایجاد شده. حالا با کلیک روی دکمه هم اتفاق خاصی نمیفته. از اتریبیوت ریکوایرد استفاده میکنیم برای الزام برای پر کردن ورودی. در صورت خطا هم میتونیم متن خطا براش تعریف کنیم که ویو به کاربر اون رو نمایش بده. حالا فعلا هیچ متن خطایی نمیذاریم. اگه متن خطا تعریف نکنیم یه متنی رو به صورت پیش‌فرض نمایش میده. خب میتونیم توی اینسپکت کروم اون المانایی که ساختیم، چیزی که توی ریزور انجین اون رو تبدیل میکنه و به شکل HTML نشون میده رو بررسی کنیم. میبینیم که دیتا و ایمیل و دیتا و ریکوایر تمام خطاهایی که تعریف کردیم اینجا به شکل اتریبیوت به صفحه اضافه شده تا به محض اینکه نیاز بهش بود اونو نمایش بده. برای اینکه دکمه سابمیت این فرم کار کنه باید یه اکشن همنام اکشنی که با تگ هلپر برای فرم مشخص کردیم ایجاد کنیم. نوع حالا تایپ متد اون اکشنی که می‌تونیم باید از نوع پست باشه که اطلاعات رو در بدنه ریکوست برامون بفرسته. اون اطلاعات به شکل مدلی از کانتکت به داخل اکشن کانتکت ارسال میشه. از آبجکت مدل استیت هم میتونیم استفاده کنیم برای اینکه بفهمیم آیا فرم ما ولید هست یا نه، که اگر مثلا ولید بود کار X و اگر ولید نبود کار Y رو انجام بده. ما اینجا رو از پراپرتی ایز ولید استفاده کردیم که اگر ولید بود مثلا میخوایم بگیم اکشن به اکشن ایندکس بره، یعنی صفحه اصلی رو نمایش بده. یعنی اگر فرم درست پر شده بود کاربر هدایت بشه به اکشن ایندکس یا صفحه اصلی سایت. خب یه بار دیگه تست میکنیم. من رجیستر رو بدون ورودی میزنم. ایمیل آدرس فیلد ایز ریکوایرد، پیام ریکوایرد بهمون میده که باید این فیلد رو پر کنید. اگه دقت کنید توی دیولپر تولز کروم بعد از این که ما دکمه رجیستر رو میزنیم مقداری که تو اون اتریبیوت هایی که پیش از این دیدیم وجود داشت به شکل یک تگ جدا نمایش داده میشه. نکنید یه تگ اسپن وجود داره اینجا که the email address field is required رو توش نمایش میده. بقیه پراپرتی فرم مشخص میکنیم تا مدلش تکمیل بشه.
خب متن خطا هم برای اتریبیوت رو مشخص میکنیم. به جای اینکه حالا متن پیش وزن نمایش بده، اون چیزی که ما میگیم رو نمایش بده. از پراپرتی ارور مسیج براش توی اتریبیوت ها استفاده میکنیم. خب میخوایم قدم قدم جلو بریم ببینیم با بریک پوینت ولیدیشن چجوری کار میکنه. اینجا میبینیم که is valid true هستش، یعنی ما مقادیر اینپوت رو پر کردیم اونجا که لازم بوده و ما رو هدایت کرد به صفحه ایندکس. یه کپی از این اکشن میگیریم و میخوایم الان هدایت کنیم به جای ایندکس به یه اکشن جدید. یعنی مثلا یه صفحه ریسپانسی داریم که جنرال هستش و هر موقع مثلا فرمی با موفقیت انجام شد میخوایم این اکشن رو صدا بزنیم که پیام ثبت موفقیت آمیز رو به کاربر نشون بده. برای اینکه حالا تنوعی هم باشه به جای ریترن ویو از ریترن کانتنت استفاده میکنیم. ریترن کانتنت به شکل ساده‌ای فقط متنی یا تکستی که داخلش هست رو به سمت مرورگر ارسال میکنه. خب اگه ما این فرم رو پر کنیم، مدل ستیز ولید رو اگر چک کنیم میبینیم که تایتل چون نداشتیم ریکوایرد خطا داد. این بار ولی ولید هستش، یعنی از ولید ترو هست و داخل اسکوپ میشه و ما رو هدایت میکنه به اکشن کانتکت ریسپانس و عبارت ساکسسفول رو نمایش میده که حالا تو اینسپکت هم میتونیم ببینیم که یه تکست ساده است. خب حالا میخوایم کاری که انجام بدیم این هستش که اون ساید بارمون رو واقعا یه سری انکور تگ بذاریم توش که باهاش بتونیم بین صفحات نویگیت کنیم و روش کلیک کنیم و صفحات جابجا بشن. دو تا لینک درست میکنیم، یکی مین پیج یکی کانتکت. اگه از A استفاده کنیم مجبوریم براش href تعریف کنیم، ولی تو حالتی که MVC وجود داره و ریزور پیج هست بهتره که از مسیری که HTML برامون مشخص کرده نریم و از تک هلپرها استفاده کنیم و که زبونش رو ریزور انجین خیلی بهتر میفهمه. اینجا میتونیم بگیم بعد از اینکه کلیک شد روی مین پیج چه کنترل و چه اکشنی رو برامون اجرا کنه. خب ASP کنترلر رو که یک تک هلپر هست بهش مقدار هوم رو میدیم و ASP اکشن هم بهش مقدار ایندکس رو میدیم. برای کانتکت هم همین دوتا رو هوم و کانتکت میکنیم. خب پروژه رو اجرا میکنیم و میبینیم که آدرس ها باید درست کار کنن. پایین صفحه هم که نگاه کنید URLی که میزنه مثل این هستش که ما home /contact و home /index رو به شکل href تعریف کرده باشیم. خب مسئله بعدی رها نکردن تک‌ها به حال خودشونه. معمولا میتونیم فکر بهتری برای جاگذاری تک‌ها بکنیم و صفحه رو به بخش کوچیک‌تر تقسیم کنیم. بحث پارشال ویو تو MVC به همین دلیل ایجاد شده. یعنی ما به جای اینکه مثلا ساید بارمون تو همین لیاتمون قرار داشته باشه از HTML هلپرها استفاده کنیم که مثلا یکی از متداش پارشال هست که ورودی اسم یه فایل پارشال رو یا یک فایل ویو رو میگیره و تو محلی که این دستور نوشته شده، این درست در خط 18 که میبینید میاد اون ویو رو جایگزین میکنه. کاری شبیه کاری که رندر بادی انجام میده و ویو هامون رو داخل لیوت میاره. این هم پارشال ویو ها رو داخل جایی که هست، حالا چه لیوت باشه چه ویو های دیگه، داخل اون جایگزین میکنه. خب حالا یه ویو میسازیم که اون تگ هایی که درست کردیم، حالا ببخشید تگ لینک هایی که به کمک تگ هلپر ها درست کردیم و به کنترلر اکشن های مختلف اشاره میکرد رو تو این ویو جدید قرار میدیم. به صورت قراردادی پارشال ها هم با آندر اسکور تعریف میکنن ابتدای فایلشون، ولی اگه اینو قرارم ندید مشکلی ایجاد نمیشه. خب با اجرای پروژه میبینیم که نتیجه نهایی تغییر نکرده، ولی خب به لحاظ ظاهری کدمون تمیزتر شده و هر چیزی سر جای خودش قرار گرفته.
قبل از اینکه به روش پابلیش کردن وبسایت برسیم، بهتره که دستی به سر روی سایت بکشیم، ولی نه خیلی حالا دست اساسی، در حد چیزی که ابتدای پروژه دیدیم و قرار خروجی نهاییمون باشه.
فرض کنید از یه وبسایت هاستینگ هاست ویندوزی اجاره کردید و مبلغ ماهانه پرداخت میکنید. میخوایم پروژه‌مون رو طوری آماده کنیم که برای پابلیش روی اون هاست مناسب باشه. روی پروژه رایت کلیک کردیم و گزینه پابلیش رو زدیم. مراحلی که میبینید رو انجام میدیم تا یه فولدر پابلیشی رو بهمون نشون بده. چک میکنیم تنظیمات و جزئیاتش رو میبینیم روی دات نت 6 هستش، رو پورتابل هستش و کانفیگوریشن هم رو حالت ریلیز قرار داره. این کانفیگ رو سیو میکنیم، برای همیشه رو پروژه‌مون قرار میگیره و هر بار که پابلیش کنیم دیگه از همین تنظیمات استفاده میکنه. دکمه پابلیش رو میزنیم. زمانی که پابلیش با موفقیت انجام بشه در نهایت یه آدرس رو بهمون نشون میده که اگه دکمه کنترل رو نگه داریم و روش کلیک کنیم اون فولدرش رو میتونیم ببینیم. فایل های پابلیش این هست، یه فایل اگزه توش قرار داره با اجراش روی لوکال هاست و پورتی که قبلا رو پروژه مشخص کردیم پروژهتون رو اجرا میکنه و میتونید راحت تست کنید که آیا پابلیشتون موفق بوده یا نه، که این همون چیزی هستش که ما ساختیم. خب وارد پنل ادمین وب هاستمون میشیم، جایی که هاست ازش گرفتیم. به بخش سرویس ها میریم. معمولا اکثر پنل ها به همین شکل هست، حالا با تفاوت‌های کوچیک. من پنل یه هاست ویندوزی گرفتم که از کنترل پنل پلسک استفاده میکنه. ممکنه چیزی که شما تهیه کردید از یک کنترل پنل دیگه استفاده کنید، ولی تقریبا همشون شبیه هم کار میکنن. من یه دامین اونجا داشتم که اشغال بود، از ساب دامین استفاده میکنم. یه دامین زیر مجموعه درست میکنم و میخوام توی فولدر مربوط به این ساب دامین سایتم رو هاست کنم. پریویو رو میزنم و میبینم که به صورت پیش‌فرض این صفحه رو خود پلسک برام توی فولدر مربوط به اون ساب دامین قرار داده. فولدرش رو پیدا میکنم، به نام myblog.tamro.in هستش. داخلش میرم و فایل های پیش‌فرض رو پاک میکنم و میخوام فایل هایی که تو فولدر پابلیش پروژم ایجاد شده رو به اینجا منتقل کنم. برای انتقالش بهتره که کل فایل ها رو به فایل زیپ تبدیل کنیم که زمان کمتری برای انتقال فایل روی یا بگیم آپلود فایل روی اینترنت صرف بشه. فایل زیپ رو منتقل میکنم به فولدر مربوطه، اینجا اکسترکتش میکنم بعد از اینکه آپلود شد. و فایل ها به همون شکلی که تو فولدر پابلیش بودن اینجا ظاهر میشن. یه بار دیگه این صفحه رو چک میکنم ببینم ساب دامینم درست شده نه. ارور 500.31 میده و نمیتونه ران تایمش رو پیدا کنه. سرچ میکنیم خطا رو و چیزی که حالا استک اورفلو و جاهای دیگه نشون داد اینه که اون ران تایم ورژن هم مشکل داره و نمیخوره با ورژن پروژه. خب حالا اینجا کاری که میتونیم بکنیم اینه که وارد پروژه بشیم و توی CS پراجش ورژن پروژه‌مون رو یه دونه عقب بیاریم، به جای 6 5 میکنیم که احتمالاً پشتیبانی کنه هاست و دوباره مراحل پابلیش رو تکرار میکنیم. این بار دیگه نیاز به تنظیم کانفیگ پابلیش نیست و فقط یک بار دیگه پابلیش با نسخه 5 تو همون فولدر انجام میشه. داخل فولدر میشیم، همون مراحل زیپ کردن و انتقالش رو به هاست انجام میدیم. دوباره اکسترکتش میکنیم و یک بار دیگه دامین اون اجرا میکنیم. خب با صدا زدن دوباره دامین میبینیم که ارور برطرف میشه و سایتمون رو نشون میده. پس به راحتی تونستیم با یه هاست ویندوزی پروژه‌مون رو پابلیش کنیم. اگه سرور لینوکسی دارید میتونید در روش داکر پروژه رو پابلیش کنید. لازمه ایمیجی از پروژه بر اساس داکر بسازید که بتونه اطلاعاتتون رو پابلیشتون رو یک پکیجی قرار بده. ورژن رو به همون 6 برمیگردیم چون دیگه مشکل عدم مطابقت ورژن با سرور نداریم و اصلا کاری که داکر میکنه این هست ایمیجی بر اساس نیازمندی های پروژهتون میسازه. یک بار دیگه پروژه رو پابلیش میکنیم، این بار بر اساس نسخه 6 پابلیش انجام میشه.
به فولدر پابلیش میریم. بعد از یه داکر فایل استفاده کنیم، با رایت کلیک روی پروژه و اد کردن داکر فایل مربوط به کارهایی که داکر باید انجام بده رو میبینید. تو خط اول میره از اینترنت و ران تایمتون رو میگیره، پکیجی که باعث اجرای پروژه میشه رو میگیره. بعد فولدر ورکش رو مشخص میکنه، پورت اکسپوز رو مشخص میکنه، استیکار رو میگیره. چون این داکر کامل هستش، میاد ابتدا پروژهتون رو بیلد میکنه و بعد ازش یه ریلیز مود، به حالت ریلیز مود یه پابلیش میگیره و اون رو انتقال میده، اون رو برای ایمیج ساختن استفاده میکنه. ما این بخشای اضافهش رو پاک میکنیم چون قرار هستش که پابلیش رو خودمون انجام بدیم و فقط برای ساختن ایمیج ازش استفاده کنیم. ما همین چند خط برامون کافی هست. خط آخر هم بر اساس دستور .NET DLL اصلی پروژمون رو اجرا میکنه. خب این فایل داکر رو منتقل میکنیم به فولدر پابلیش. دقت کنید که ما چون میخواستیم برای ایمیج گرفتن از پابلیش از داکر استفاده کنیم، داکر رو اینجوری خلاصه کردیم. اگه داخل خود پروژه قرار میدادیم، تمام مراحل بیلد رو خود داکر انجام میداد. خب الان نیازه که داکر رو سیستممون نصب کنیم. داکر دسکتاپ رو سیستم ویندوزی میتونیم به این شکلی میبینید، از روی کلیک کردن روی این لینک نصب کنیم. به این داکر دسکتاپ به WSL ورژن 2 هم نیاز داره که اونم لینکش پایین تو همین صفحه docker.com قرار داره. از این طریق میتونیم اون هم نصب بکنیم. بعد از نصب برنامه‌اش همچین شکلی هستش که حالا داره نشون میده که هیچ کانتینری فعلا نداره. به این کانتینر ایمیج خیلی به جزئیاتش کاری نداریم، ما فقط خیلی کلی با روند کار قرار هست آشنا بشیم، وگرنه خود داکر به دوره جدا یا ویدیوهای جدایی برای آموزش نیاز داره. اینجا دستور اجرای داکر رو نوشته. تو بخش ایمیج ها هنوز هیچ ایمیجی نساختیم، تو بخش کانتینر هم هیچ کانتینری نداریم. داکر تنظیماتش هم برای اینکه از ریپوزیتوری دیگه استفاده کنه یا کارهای دیگه که میخواد انجام بده تو این بخش چرخ‌دنده بالای صفحه هستش. تو این صفحه پابلیش دکمه شیفت رو میگیریم، رایت کلیک و اوپن پاورشل رو انتخاب میکنیم. دستور بیلد کردن یک ایمیج، یعنی ساختن یک ایمیج برای پروژه رو مینویسیم. دستور داکر بیلد میاد بر اساس متنی که توی فایل داکر نوشتیم پروژه‌مون رو بیلد میکنه و میره از اینترنت ابتدا ران تایمش رو میگیره، پکیج های مورد نیاز پروژه‌مون رو همه رو میگیره و پروژه‌مون رو به شکل یک ایمیج در میاره که با اجرای این ایمیج به کمک دستور داکر ران ما میتونیم پروژه‌مون رو اجرا کنیم. خب از دستور داکر ران استفاده میکنیم، از دشتی برای دیتچ کردن استفاده میکنیم. باز این مباحث مربوط به حالا بگیم دوره های مرتبط با داکر هستش. یه اسم برای پروژه‌مون انتخاب میکنیم و پورتی رو اکسپوز میکنیم که بتونه اون چیزی که از داخل ایمیج به بیرون اومده رو دریافت کنه و ما نمایش بده. ما الان رو سیستممون به کمک لوکال هاست و پورت 6400 میتونیم به این ایمیج که الان کانتینر شده دسترسی داشته باشیم. داکر ایمیج هم ایمیج ساخته شده رو بهمون نشون میده و داکر پی اس هم کانتینرهای اجرا شده رو بهمون نشون میده. با به کمک داکر لاگز و نوشتن نام اون کانتینر میتونیم لاگ پشت صحنه مربوط به .NET رو ببینیم که حالا هیچ مشکلی هم اینجا وجود نداره. اگه به مرورگر بریم و با پورت 6400 لوکال هاست رو صدا بزنیم، بعد بتونیم سایتمون رو ببینیم. خب همونطور که می‌بینید ما تونستیم فعلا روی سیستم خودمون این رو پابلیش کنیم، این پروژه‌مون رو پابلیش کنیم. سرور لینوکسی واقعی فعلا نبود، اما همین کار رو میتونیم با یک سروری که حالا یا VPSی که تهیه کردیم انجام بدیم که در ادامه این کار هم خواهیم کرد. استاتوس اینجا داره نشون میده 1 دقیقه از پروژه حالا بگیم داکرمون اجرا شده.
و اطلاعات دیگه هم از جمله اسمش رو، آیدیش و پورتی که اکسپوز شده رو اینجا میتونیم ببینیم. نیمش هم چون تعیین نکردیم یه نیم دلخواه از دیکشنری خودش قرار داده. میتونیم همین کار رو به جای اینکه با ترمینال انجام بدیم، با دستورات ترمینال انجام بدیم، از طریق خود داکر دسکتاپ انجام بدیم و حالا اینجا میایم پورت تعیین میکنیم برای ایمیجمون و دوباره اجراش میکنیم. چون قبلا با ترمینال اجرا کرده بودیم یه دونه کانتینر وجود داشت که اون اول پاک کردیم و اجرای مربوط به خود داکر دسکتاپ رو قرار دادیم. همونطور که می‌بینید اینم به سادگی اجرا شد. پورتش هم تغییر دادیم که به جای 6400 رو 6200 بتونیم ببینیم. دوباره کانتینرمون رو پاک میکنیم و ایمیجمون هم میتونیم پاک کنیم. دیگه از دستور داکر پی اس هیچ کانتینری دیده نمیشه و داکر ایمیج هم نباید هیچ ایمیجی رو بهمون نشون بده. خب از یه برنامه حالا اینجا موبایل اکسترم استفاده میکنیم که بتونیم به کمک SSH یا FTP به سرویس یا سرور لینوکسمون وصل بشیم و فایل هامون رو منتقل میکنیم به یکی از فولدرهای اونجا و حالا میخوایم دستورات ابتدا کانکت بشیم با SSH به لینوکسمون، سرور VPS مون و تو اونجا با استفاده از دستورات داکر، چون دیگه داکر دسکتاپی هم وجود نداره که والا اینترفیس این کارو بکنیم، فقط با دستورات داکر ایمیجمون رو اجرا کنیم. خب با وارد کردن IP VPS و پسورد وارد سرور شدیم. وارد مسیری میشیم که اطلاعات پابلیش رو بهش منتقل کردیم. خب مطمئن میشیم که داکر فایل اینجا قرار داره. خب داکر بیلد رو برای ایجاد ایمیجمون انجام میدیم. از -t برای نامگذاری یه تگ استفاده میکنیم. داتی هم که هست یعنی ایمیج رو از روی فایل هایی که همینجا قرار دارن، داکر فایلی که اینجا قرار داره بسازه. داکر ران رو استفاده میکنیم از -d برای دیتچ کردن که تو بک‌گراند رو انجام بده، یعنی ما معطل ران داکرمون نشیم. بعد اسم انتخاب میکنیم، هاست نیم انتخاب میکنیم و پورت خروجی هم تعیین میکنیم. خب به نام مای بلاگ داکر ایجاد شد. از داکر پی اس استفاده میکنیم ببینیم که آیا اجرا شده. تو لیستمون نیست تو نیم ها. از داکر پی اس -a استفاده میکنیم که همه کانتینرها حتی اجرا نشده ها رو بیاره. هم توی می نوشته اگزیتد 29 ثانیه قبل، یعنی اجرا نشده. اینجا هم داره ارور ورژن میده، ورژن 5. احتمالاً اون فایل هایی که روی سرور وجود داشت همون ورژن 5 بودند و من فقط داکر فایل رو منتقل کردم. داکر فایل در مورد ورژن 6 صحبت میکرد ابتداش و ران تایم اونو میگرفت، ولی فایل ها قدیمی بود. یه بار دیگه پابلیش میکنم اینجا که مطمئن شم مثلا از روی سیستم مشکلی وجود نداشت و دوباره فایل های پابلیش شده رو به همون فولدر موجود در VPS مون منتقل میکنم. خب دوباره حالا همون کارا رو تکرار میکنیم، ولی قبلش باید کانتینر قبلی رو پاک کنیم. پاک کردن کانتینر قبلش باید استاپ بشه، کانتینر از حالت اجرا در بیاد. بعد از استاپ کردن با دستور rm و اسم خود کانتینر میتونیم اونو پاک کنیم. تو داکر ایمیج هنوز ایمیجش وجود داره. با دستور داکر rmi میتونیم ایمیجمون رو که کانتینری دیگه ازش وجود نداره پاک کنیم. خب حالا میتونیم ایمیج جدیدمون رو بسازیم. خب به همون روشی قبلا انجام دادیم ایمیجمون رو ران میکنیم، کانتینر ازش میسازیم. به کمک دستور داکر پی اس میبینیم که کانتینرمون اجرا شده. آپ 11 سکند نوشته استاتوسشو و اگه داکر لاگز هم بگیریم میبینیم که هیچ خطایی نمیبینیم و به راحتی
میتونیم از طریق IP VPS مون و پورت بهش دسترسی پیدا کنیم. برای اینکه بتونیم از طریق دامین و اسم سایت بهش دسترسی داشته باشید، باید چیزهای دیگه هم بدونید. یعنی باید در مورد انجینیکس اطلاعات داشته باشید، در مورد ثبت دامین DNS ها اطلاعات داشته باشید تا بتونید اون محتواتون رو، دیپلویمنتتون رو به یک دامین مپ کنید که از این مسیر دیگه مسیر خیلی طولانی نیست و با چند تا سرچ توی اینترنت میتونید اطلاعاتش رو به دست بیارید.